شماها اینطوری درس میخونید؟ اینا همون بچه های درس خونن. این کیه؟ دارم ازت میپرسم این کیه؟ همون فرهنگیه که باهاش زندگی میکنم. ما دوستا همو که میبینیم همینطوریم. این همونه درسته؟ همون پسره که باهاش بودی؟ بله. از فردا نمیری دانشگاه. چی؟ اون انگشتری که برات آوردیم و دستت میکنی و تو همین خونه میشینی. شما نمیتونی واسه من تصمیم بگیری. اتفاقا ماییم که برای همه چی تصمیم میگیریم. ما. مامان کجایی شما؟ مامان بیا اینجا. این چی داره میگه؟ باهاش حرف بزن. از فردا دیگه دانشگاه نمیره. با کاری که کردی دیگه میخوای من چی بگم؟ الان به بابام زنگ میزنم. همه رو خبر داره. همه رو. الو بابا داداش قیصر اومده خونمون. بعد توی خونه خودمون داره منو تهدید میکنه. داره میگه نباید برم دانشگاه. آخه مگه میشه؟ نه بابا اصلا اینطوری نیست. شما که باشه حالا بابا یه لحظه ببین چی بابات به حرفتو گوش نمیکنه. با رسم ما بزرگ شده. دیگه حواستو جمع کن. تو آبروی ما هستی. این مدل زندگی خودتو باید فراموش کنی. اونطوری که ما بهت میگیم باید زندگی کنی. وگرنه حتی نمیذارم که دیگه توی این خونه هم بمونی. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.